بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء و المرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه امروز کیمیای سعادت در خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی هستم. در برنامه امروز در رابطه با ارمغان علم و دانش با یکدیگر صحبت و گفتگو خواهیم کرد. به این موضوع خواهیم پرداخت که کسی که به دنبال علم برود، به دنبال دانش برود و عالم و دانشمند باشد و نسبت به خودش، نسبت به جامعهش، نسبت به محیطش، نسبت به دین و اعتقادات و مسائل فکری و اعتقادی خودش شناخت داشته باشد، این علم و دانش چه ارمغانی رو برایش به همراه می آورد و چه در واقع ثمراتی رو برای شخص دارد. قطعاً اونطوری که قرآن کریم برای ما بیان کرده، کسانی که میدانند با کسانی که نمیدانند برابر نیستند. تفاوت اینها بسیار زیاد هست، هم در زندگی شخصی و هم در زندگی اجتماعی و هم در تمام برخوردها و رفتارهایشون زیاد هستند. حالا ببینیم که این علم و دانش چه چیزی رو برای ما به ارمغان می آورد. نکته اول این که انسان به وسیله علم و دانش پروردگارش را می شناسد، خالقش را می شناسد. انسان متوجه می شود که خودش و این جهان هستی خالق و آفریننده‌ای دارد و متوجه می شود به وسیله علم و دانش که اون ذاتی و اون کسی که این جهان و این دنیا و این هستی رو آفریده یکتاست، تنهاست. نمی شود که دو تا خدا و دو تا پروردگار و دو تا خالق وجود داشته باشند. چرا؟ لو کان فیهما آلهة الا الله لفسدتا. اگر در روی زمین، در زمین و آسمان، معبودان دیگر و الههای دیگر به جز معبود به حق و الله متعال وجود داشته باشد، فساد میکنند. از کجا انسان به این نتیجه میرسد؟ از علم، از دانش، از شناخت. این هست که ما میگیم علم یکی از اون مسائلی است که انسان رو به پروردگار میرساند، انسان رو به سعادت میرساند، سعادتی که در دنیا و آخرت میتواند برای ما مهم باشد. نکته دوم این هست که علم و دانش اساس و مبنای صحت اعتقادات هست، تفکرات و اندیشه ها هست. در این دنیایی که ما زندگی میکنیم ببینید چقدر اندیشه ها و افکار و ایسم های زیادی وجود دارد. چه در چارچوب دین اسلام چقدر فرقه های انحرافی مختلفی درست شدند و چه در خارج از چارچوب دین اسلام گروه های منحرفی که آغشته به خرافات و آغشته به مشکلات بسیار زیادی هستند. چه چیزی باعث می شود که انسان از این افکار و اعتقادات باطل نجات پیدا بکند و به سوی اعتقادات و اندیشه های حق هدایت بشود؟ علم و دانش. علم و دانش نسبت به کتاب خدا، علم و دانش نسبت به سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم، سیرت پیامبر و راه و روش سلف صالح این امت باعث می شود که انسان اعتقادات صحیح رو از غیر صحیح تشخیص بده، در مسیر درست حرکت بکند. و تمام کسانی که در مسیر انحراف حرکت می کنند و در جزو گروه ها و فرقه های باطل هستند، چه اونهایی که در واقع منتسب به اسلام هستند و خودشون معرفی به اسلام می کنند، منتسب به اسلام می کنند، و چه کسانی که بیرون ازش هستند، در واقع اون چه که باعث این گمراهی و این انحراف شده کمبود علم و دانش صحیح نسبت به قرآن کریم و نسبت به سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هست. پس این علم و دانش هست که اعتقادات صحیح رو به ارمغان می آورد. و نکته دیگر که این هست که خود علم و دانش قطع نظر از نتیجهش و که نتیجهش رسیدن به پروردگار، رسیدن به بهشت و این سری مسائل هست، خودش به خودی خود عبادت هست. یعنی اون کسی که قرآن را میخواند،
اون کسی که سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را میخواند، اون کسی که احوال سلف این امت را میخواند، در واقع مشغول عبادت هست. و این قرآن کریم هست که میفرماید و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، ما جن و انس رو نیافریدیم مگر برای اینکه ما را عبادت و پرستش بکنن. علم و دانش، خوندن علم و دانش، فرا گرفتن علم و دانش، آموزش دادن علم و دانش، همه اینها عبادت و عبودیت و بندگی پروردگار هستند و این ارمغانی است که علم و دانش برای ما می آورد، یعنی عبودیت، یعنی بندگی پروردگار. و این خودش عرض کردم که باعث ثواب و باعث سعادت در دنیا و آخرت می شود. نکته دیگری که علم و دانش برای ما به ارمغان می آورد رسیدن به بهشت است. همه انسان ها، اعم از مسلمان و غیر مسلمان، و همهشون به دنبال سعادت هستند، ولی مسلمانان به ویژه و مؤمنان سعادت رو در این میدونند که به خوشنودی پروردگار و به بهشت برسند، به رضایت پروردگار و به بهشت برسند. و اون چیزی که میتواند انسان را به سوی بهشت راهنمایی بکند علم و دانش هست که انسان رو به بهشت میرساند. و اون حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هست که پیامبر فرمود کسی که به دنبال فرا گرفتن علم و دانش باشد، راهی رو جستجو بکند برای فرا گرفتن علم و دانش، پروردگار راه بهشت رو برایش آسان میکند. و این بالاترین آرزوی یک مؤمن هست که به خوشنودی پروردگار و به دنبال اون به بهشت برسد. این است که شاعر میگوید ولیتک تحلو والحیات مریرة ولیتک ترضى والانام غضاب. ای کاش توی پروردگار راضی باشی، مردم خشمگین و ناراحت باشند، اشکالی ندارد. زندگی تلخ باشد، اشکالی ندارد. توی پروردگار راضی و خوشنود باشی. برای اینکه راضی و خوشنود بودن توی پروردگار باعث این می شود که انسان به بهشت برسد، به سعادت ابدی برسد، سعادتی که درش شقاوت و بدبختی دیگه وجود ندارد. و مسئله دیگری که علم برای ما به ارمغان می آورد خشیت الهی است، خوف الهی است، ترس الهی است. ببینید در دنیا بعضی از انسانها چقدر به انسانهای دیگر ظلم و ستم میکنند، چقدر حقشون رو میخورند، چقدر در حق انسانهای دیگر جنایت میکنند، چقدر بد اخلاقی میکنند و چقدر کارهای زشت و بد و خلاف انجام میدهند. همه اینها برای چی هست؟ برای اینکه خشیت الهی، ترس الهی، خوف الهی در قلبشون جا نگرفته. اون چه که علم و دانش برای ما به ارمغان می آورد خشیت الهی است. وقتی انسان قرآن بخواند، بداند و سنت پیامبر، احادیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را بخواند و به این نتیجه برسد که چند صباحی در این دنیا زندگی می کند و مهمان است و سرانجام از این دنیا می رود و نزد پروردگار و اونجا یا به بهشت می رود یا به دوزخ می رود، بر اساس اعمال خودش، این در دل انسان چی ایجاد میکنه؟ خشیت ایجاد میکنه، خوف الهی ایجاد میکنه. و این انسان دیگه قبل از این که در دنیا هر سخنی رو بر زبان بیاره، هر کاری رو انجام بده، قبل از اون فکر میکنه آیا این کار من باعث سعادت من میشه یا باعث شقاوت و بدبختی من میشه؟ و این هست که این علم و دانش هست که خشیت می آورد. انما یخشی الله من عباده العلماء. این بندگان عالم الهی هستند که خشیت الهی در دلشون جا دارد. البته عموما اینطوری هست، وگرنه استثناء هم وجود دارد. بدین معنی کسانی علم و دانش رو میخونند نه به هدف رسیدن به خشیت الهی، به هدف ریا، به هدف شهرت، به هدف این که در دنیا برایشون مردم بهبه و چهچه بزنن. اینها نه تنها این که به سعادت نمیرسن، اونطوری که در احادیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اومده، دچار عذاب میشوند. ارمغان دیگری که علم و دانش برای ما می آورد این هست که در زندگی انسان تواضع می آورد، فروتنی می آورد. انسان هرچه عالمتر باشد، هرچه شناخت بیشتری نسبت به قرآن کریم و نسبت به سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و مبادی و اصول اسلام داشته باشد، تواضع و فروتنیش بیشتر می شود. و می دونید که تکبر چقدر مذمت شده و
در روایات اومده کسی که به اندازه 1 مثقال خردل در دلش تکبر باشد وارد بهشت نمی شود. و پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در اون حدیث فرمودند که من تواضع لله رفعه الله. علم و دانش باعث تواضع می شود، باعث فروتنی می شود و در نتیجه باعث این می شود که رفعه الله، الله متعال اونو درجهش رو بلند بکنه و با انسانها به درجات بالایی برساند. علم و دانش باعث می شود که انسان ازش استفاده بکنه و به دیگران هم استفاده بدهد. علم و دانش در فکر انسان، در اخلاق انسان، در رفتار انسان، در زندگی و منش انسان، در شخصیت انسان تأثیر میگذارد. تأثیر مثبت، تأثیر خوب، و اینها همه چیزهایی هستند که انسان از علم و دانش استفاده میکنه و دیگران رو هم، برای دیگران هم میتواند مفید باشد. یک فرد عالم، یک فرد دانشمند همون چیزهایی رو که برای خودش میپسندد برای دیگران هم میپسندد. و این هست که وقتی ببیند که فردی انحراف میره، کج میره، بیراهه میره، چه بسا راهی رو که میره باعث هلاکتش میشه، باعث نابودیش میشه، نصیحتش میکنه، امر به معروفش میکنه، نهی از منکرش میکنه، علم و دانش خودش رو به دیگران منتقل میکنه و تا دیگران هم ازش استفاده بکنند. این است که علم و دانش هم باعث این میشود که انسان خودش ازش استفاده بکند و هم دیگران ازش استفاده بکنند. این ارمغان دیگری است. از الله متعال بخواهیم در کنار اینکه علم میخونیم، در کنار اینکه دانش میخونیم، در کنار اینکه امر به معروف میکنیم، در کنار اینکه نهی از منکر میکنیم، از الله متعال بخواهیم که به ما علم مفید عنایت بکند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم همیشه میفرمود که اللهم انی اسألک علما نافعا. بار الها من از تو علمی مفید مسئلت می نمایم. چرا علمی مفید؟ برای اینکه چه بسا علمهایی که گفتم برای شهرت و ریا فرا گرفته بشوند مفید فایده نباشند، فایده‌ای برای انسان نداشته باشند. اینه که باید به این نکته بپردازیم. علم و دانش ارمغان دیگری رو که برای انسان می آورد، اگر انسان مؤمن و مسلمان از این علم و دانشش درست استفاده بکند، آثار این علم و دانش بعد از مرگ شخص باقی میماند. و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در اون حدیث صحیح که فرمودند که انسان وقتی که میمیرد اعمالش قطع میشود مگر 3 چیز، یکی علمی که بعد از خودش به جا گذاشته و مردم استفاده میکنند. این علم به چه صورتی میماند؟ یا مردمی رو آموزش داده، اونها علم فرا گرفتند و ازش استفاده میکنند، شاگردان رو آموزش داده، اونها در واقع علم و دانش، شخص بعد از این که میمیرد تا زمانی که علم و دانشش در میان مردم وجود دارد و دست به دست میشود و میگردد، برایش اجر و پاداش نوشته میشود. علم و دانشش رو در صورت کتاب و نوشته و بعد از خودش به جا گذاشته که مردم از این علم و دانش استفاده میکنند. این هم باعث این میشود که اجر و پاداش بعد از این که انسان فوت میکند همچنان برای انسان جریان داشته باشد. امروزه شبکه‌های مجازی، دنیای اینترنت همینطوری هستند. اگر انسان در اینها مسائل مفید، علم مفید رو منتشر بکنه، بعد از این که از این دنیا میرود مسائل مفید برایش باقی میمانند. ولی اگر خدای نکرده مسائل بد رو هم منتشر بکنه، گناهش باقی میمونه. به این خاطر امروز که این شبکه‌های مجازی در اختیار ما هستند، سعی بکنیم که ازشون استفاده درست ببریم، استفاده صحیح بکنیم و علم و دانش مفید رو در میان مردم منتشر بکنیم که چه بسا ما بمیریم و داخل قبر باشیم و دیگه در داخل این دنیا نباشیم، اما این علم و دانشی رو که میان مردم به جا گذاشتیم در شبکه‌های اجتماعی، مردم ازش استفاده میکنند. در نتیجه مواظب باشیم، به ویژه هر چیزی که به دستمون رسید منتشر نکنیم، هر چیزی که به دستمون رسید پخشش نکنیم. دروغ باشه، راست باشه، درست باشه، نادرست باشه، باعث گمراهی مردم بشه، باعث انحراف مردم بشه، از اینها خودداری بکنیم، بلکه اون چیزی که صحیح هست و درست هست و میتونه سعادت دنیا و آخرت ما رو تضمین بکنه و سعادت و
در واقع خوبی انسانها رو در دنیا و آخرت تضمین بکنه، اونها رو پخش و نشر بکنیم. و ارمغان دیگر این هست که علم و دانش درجه انسان رو بالا میبرد و کسانی که صاحبان علم هستند بعد از انبیاء علیهم السلام دومین گروه هستند. علمای حقانی، علمای ربانی، علمایی که به علمشون عمل میکنند، علمایی که کتمان علم نمی کنند، علمشون رو نمی پوشند. اونجایی که نیاز باشد که صحبت کنند صحبت میکنند و اونجایی که نیاز دارد که کلمه حق بگن ولو اینکه به قیمت جانشون تمام بشه، اونجا سخن حق رو بر زبان می آورند. اینها زیاد ارزش دارند. اینها نگهبانان انسانها در روی زمین هستند برای اینکه انسانها راه انحراف و مسیر انحراف رو نرن. اینی که ارزش دارد که انسان دنبال علم برود، برای اینکه جایگاهشون بعد از جایگاه انبیاست. جایگاه انبیا میدونیم که اکتسابی نیست. الله متعال نعمت نبوت و فضل نبوت رو به پیامبران عطا کرده و کسی با تلاش و کوشش پیامبر و نبی نمی شود. اما انسان می تواند با تلاش و کوشش تشویقی که پروردگار کرده در واقع دنبال علم و دانش بره و مرتبه‌ای بعد از مرتبه انبیا کسب بکنه که در روز قیامت در کنار انبیا و صدیقین و شهدا و صالحین قرار بگیره و این سعادت بزرگی است که نصیب حال انسان می شود. علم و دانش به انسان عزت می دهد، به انسان کرامت می دهد، به انسان بزرگواری می دهد. ببینید چقدر انسانهایی که در تاریخ عالم بودند، دانشمند بودند و امروز از چه شهرت و از چه عزت و از چه حرمت و احترامی در میان مردم برخوردار هستند. صحابه پیامبر رو ببینید، ائمه رو ببینید، امام ابو حنیفه، امام شافعی، امام مالک، امام احمد ابن حنبل، سایر ائمه، علامه ابن تیمیه، ابن قیم جوزی، ابن کثیر و صدها عالمی که در واقع با عزت و کرامت زندگی کردند و امروز عزت و مردم همچنان با احترام و عزت و کرامت از اونها یاد میکنند. پس باعث حرمت میشود. و اینی که علم و دانش ارمغان دیگرش این هست که باعث میشود که مردم رو از تاریکی به سوی نور بیاورد، به سوی خوبی ها بیاورد و زندگی شخصی انسان رو علم و دانش تنظیم می کند، به این معنی که انسان صله ارحام می کند، خوبی می کند، نیکی می کند، احسان می کند. همه این کارها رو در واقع الله متعال به وسیله علم و دانش نصیب انسان می کند. امیدوارم که الله متعال به همه ما توفیق بده که از علم و دانشی که داریم استفاده بکنیم و در زندگی به دنبال علم و دانش باشیم. تا جلسه دیگر و وقت دیگر، خدا یار و نگهدار.